و بازم سلام دوستای گلم. توی این قسمت میخوایم نحوه پیاده سازی درخواست‌های سنگین همزمانی رو با هم ببینیم. واسه درک اهمیت این مسئله یه مثال بزنم. با دو تا پیاده سازی متفاوت من میخوام شما نتیجه رو حدس بزنید. فرض کنید شما قرار پنل یه بانکی رو توسعه بدید. قسمتی که به شما سپرده میشه صورت حساب کاربر است و شما باید رنجی که کاربر بهتون میده صورت حساب بگیرید و ممکنه حتی چند سال هم باشه و در نهایت یه اکسل به کاربر تحویل بدید. دو تا پیاده سازی متفاوت تو این سناریو وجود داره. یکی اینکه شما یه ترید از سرور رو واسه کاربر درگیر بکنید و این ترید درگیر باشه همچنان توی سرور و فرانت منتظر بمونه تا فایل دانلود بشه. و اما پیاده سازی دوم، بعد اینکه درخواست کاربر سمت سرور میره، شما درخواستش رو ذخیره میکنید و توی صفی قرار میدید و بسته به صف یه زمان تقریبی به کاربر میدید و بعد از اینکه فایل آماده شد وضعیت درخواست رو عوض میکنید و یه نوتیف یا SMS برای کاربر میفرستید که فایل داخل پنلش در دسترسه. توی سناریوی دوم شما سه تا مزیت خیلی مهم دارید. یکی این که محدودیت صف دست خودتونه، دوم این که تعداد بی‌نهایت درخواست هم که بیاد به راحتی ذخیره و مدیریت میشه، سوم این که فشار درخواست ها توی زمان اوج بار سرور میشکنه و هیچ درخواستی از دست نمیدید و به راحتی مدیریت میکنید. من علیم، به چنل خودتون خوش اومدید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید در نهایت لایک یادتون نره و اما بریم سراغ کد. خب اینجا ما یه اندپوینت فرضی داریم به نام get all transaction که توی لاین اول تمام تراکنش‌های کاربر بر اساس شناسه کاربر و تاریخ شروع و پایانی که کاربر مشخص کرده از سمت دیتابیس برامون برمیگردونه. یه جوری میشه گفت اصلی ترین هزینه‌ای که بابت زمان میدیم تو این لاین اتفاق میفته. توی لاین دوم ذخیره کردن بر اساس فایل اکسل توی سروره. لاین سوم ساختن یوآرای فایل اکسل هستش و در نهایت تا آخرین خط برگردوندن یوآرل و ساکسس از سمت سرور به فرانت هستش. بریم تستش کنیم ببینیم تو حالت نرمال چقدر هزینه زمانی برامون داره که درخواست سمت سرور بره و برامون فایل رو برگردونه. ارسال یه چیزی حدود 6 ثانیه برامون زمان گرفت تا یه فایل دانلودی بهمون بده که شما فرض کنید این درخواستی که الان من فرستادم یک نفره، دستات که ممکنه هزاران نفر به این سرور درخواست بدن و هزاران درخواست که هر کدوم 6 ثانیه الی 10 ثانیه بخواد طول بکشه که اصلا فاجعه است و به راحتی سرور رو دان میکنه. بریم برای پیاده سازی سناریوی دوم که گفتم درخواست‌ها به صورت همزمانی بیان و ذخیره بشن، توی صف قرار بگیرن و در صورت نیاز بعداً نوتیف به کاربر ارسال بشه و کاربر بتونه اون رو دانلود بکنه. ما میتونیم به چندین روش این سناریو رو پیاده سازی بکنیم. یکی از این روش ها استفاده از چنله که اگه بخوام چنل رو تشبیهش بکنم میتونم به کاردستی بچگیامون تشبیهش بکنم که شامل دو تا لیوان بود و یه نخ مابینش که قرار بود مسیج رو از کاربر یک به کاربر دو برسونه که خدا رو شکر هیچ وقت این کارو نمی‌کرد، ولی چنل این کارو برامون میکنه و پیاده سازی واقعا راحتی داره. بریم اما پیاده سازی چنل. اول از همه اینکه ما این کد رو دیگه لازم نداریم، اینجا قراره به بک‌گراند سرویس منتقل بشه، دیگه در واقع اوکی نداریم و باید برای کاربر accepted بفرستیم که در حال حاضر فقط درخواست شما قبول شده و new success مساوی با true. حالا اگه یه مسیجی هم براش بفرستیم ضرر نداره. Your request is accepted. و اما خود چنل به دو صورت پیاده سازی میشه: create bounded و unbounded، به صورت محدود و نامحدود که میتونیم لیمیت کنیم. مثلا 100 تا درخواستی که وارد شد داخل چنل
کافی باشه و بقیه منتظر بمونن یا دراپ بشن. یا میتونیم به صورت بی‌نهایت چنل تعریف کنیم که هر چی مسیج اومد داخل چنل ذخیره بشه تا بتونیم از اون طرف استفاده کنیم. به عنوان مثال یه دونه محدود تو این قسمت باید آبجکتی که به عنوان مسیج داخل چنل جابجا میشه رو بهش بدیم که ما فعلا آبجکت نداریم. خود آبجکت رو بهش پاس میدیم و اینجا میتونیم آپشن بهش پاس بدیم یا اینکه میتونیم مقدار کپاسیتی رو مستقیم بهش بدیم که ما آپشن رو میدیم نیو bounded channel options set. اینجا مشخص میکنیم که درخواستای بعدی که به چنل میرسه در صورت پر بودن چه اتفاقی براشون بیفته. drop old و drop new و در نهایت wait، یعنی مسیج هایی که داخل چنل نوشته میشن بیشتر از 100 تا شد 101 رو منتظر نگهدار تا چنل خالی بشه و به مقداری که چنل خالی شده دوباره درخواست ها رو داخلش قرار بده. حالا چطور میشه از این چنل استفاده کرد؟ برای چنل مساوی با این یارو. چنل شامل یه ریدر و رایتر. همونجور که از اسمش پیداست رایتر میتونه مسیج رو داخل چنل بنویسه و ریدر از اون سمت از چنل برداره و در صورت نیاز استفاده کنه. به عنوان مثال یه آبجکتی اگه بخوایم داخل چنل بفرستیم از قسمت قشنگ ماجرا یعنی رایت ایسینگ استفاده میکنیم. مسیج و تست مسیج. این کل پیاده سازی برای کانفیگ کردن و استفاده از رایتر، ولی نه به این شکل. اینو دیگه لازم نداریم. اینو باید منتقلش کنیم به program.cs. این قسمت builder.services.addSingleton و در نهایت return channel. این قسمت جالب نیست آبجکت خالی باشه، پس براش یه آبجکت تعبیه میکنیم و دوباره برمیگردیم. اینو هم روی پنجه قرار میدم که بتونیم ازش تست بگیریم و اما آبجکت TRS exporter job. چیزایی که لازم داریم یه آیدی یوزره و استارت دیت کاربر و اند دیت که قراره برامون بفرسته. خب این از آبجکت. الان مشخص کردیم که آبجکتی که قرار ترانسفر بشه بین چنل چی باشه. بریم دوباره سراغ اند پوینتمون، بریم سراغ کانستراکتور و قشنگتره که اینا رو پرایمریشون کنیم و در نهایت یه چنل اینجا لازم داریم با تایپ ترانزکشن جاب به اسم چنل. بریم اینجا جلوی فساد رو بگیریم و برگردیم سر کار خودمون. اینجا لازم داریم از چنل استفاده کنیم دات رایتر دات رایت ایسینگ و
اون آبجکتی که بهش پاس دادیم. تا اینجای ماجرا سمت نویسنده یا سمت اون رایترمون اوکی شد. بریم سراغ ریدر یا همون بک‌گراند سرویسی که قراره بنویسیم و ازش استفاده کنیم. یک کلاس میسازم داخل سرویسز و اسمش رو استیتمنت بک‌گراند سرویس میذارم. از بک‌گراند سرویس ارث‌بری میکنم و اکزیکیوت اسینک رو ایمپلیمنت میکنم. اینجا لازم داریم که چنلمون رو اینجکت کنیم. TRS export job و چنل. بهتر توی این قسمت روی استاپینگ توکنمون یه وایلی بذاریم و تا زمانی که استاپینگ توکن داتیز کنسل فعال نشده یا مخالفه این کارو برامون انجام بده. اویت میذاریم برای چنلمون. فوریچ بزنیم بر ریکوستمون داخل channel dot reader dot read all async، یعنی هر دفعه که اومدی سراغش همه رو برامون بخون. حالا چه اتفاقی بیفته؟ قراره بر اساس request.endTime start date و user ID اون ترانزکشن ها رو از دیتابیس برامون بخونه. پس ترانزکشن سرویس رو اینجا احتیاج داریم، ولی متاسفانه چون چنلمون رو به عنوان سینگلتون تعریف کردیم ما نمیتونیم از ترانزکشن سرویس به صورت اینجکشن استفاده کنیم. پس از سرویس پرووایدر اینجا استفاده میکنیم و به صورت دستی خودمون اینجکتش بکنیم و iService Provider به عنوان سرویس پرووایدر معرفیش میکنیم و اسکوپ یه اسکوپ تعریف میکنیم. از اسکوپ استفاده میکنیم و get services transaction service. اینجا به ترانزکشن سرویس دیگه دسترسی داریم و میتونیم ترانزکشن های مورد نیازمون رو از دیتابیس واکشی کنیم. یه حالت اکسپشن براش در نظر میگیریم و اون نوتیفی که قرار سمت کاربر بره و برای اینکه برای خودمون هم لاگ بمونه console.writeLine اینجا اکسپشن رو بهش میدیم و مسیج. بریم سراغ سرویس های مورد نیازمون. اینجا دیگه ما ترانزکشن سرویس داریم و request.userid request.startDate و request.endDate. این چرا ارور گرفته؟ possible null reference get required service درست شد. و اما قسمت ذخیره فایل اکسل transaction service save excel file async save file to server
بعد ساخت URL و save to database و در نهایت send notif or SMS to user. و اما رجیستر کردن بک‌گراند سرویسمون program.cs builder.services.add the hosted service statement background service و تمام. و نکته مهمی که باید بگم اینه که چنل رو باید به صورت سینگلتون تعریف کنیم تا به صورت گلوبال داخل همه برنامه در دسترس باشه. و بریم سراغ تست اند پوینتمون. وارد پستمن میشیم و ترانزکشن لیست برنامه رو اجرا میکنیم. دوباره وارد پستمن میشیم و درخواست رو ارسال میکنیم. کمتر از 0.2 ثانیه این دفعه طول کشید و اما نتیجه کارمون فایل برامون ذخیره شد و میتونیم خودمون URL رو بسازیم و به کاربر بدیم. حالا اگه این رو وارد رانرش بکنیم، این رو 150 میذاریم و قبل از اینکه استارت بزنید بریم یه دیلی داخلش بذاریم تا به واقعیت سرور کمی نزدیک تر بشه. به عنوان مثال 10 ثانیه و استارت. هنوز خروجی نگرفتیم. 150 تا درخواست برامون ذخیره شد و فایل ها یکی پس از دیگری ذخیره شدن و به راحتی ما تونستیم تایمی که حدودا 6 ثانیه از کاربر گرفته بود رو به 3 میلی ثانیه برسونیم و بعداً به صورت SMS یا نوتیف فایل رو براش بفرستیم. و این سناریویی که الان ما با چنل پیاده کردیم میتونید از کوارتز یا اگه نخواهید مموری بیس کار کنید میتونید حتی در دیتابیس ذخیره بکنید و بعد از اون از دیتابیس درخواست‌ها رو واکشی کنید و در زمان مناسب اونها رو مدیریت و انجام بدید. اگه این آموزش برات کاربردی بود حتما لایک، ساب و کامنت یادت نره و see you around.